دهه پتخین آب شد. امروز 28 اپریل سال 2025. من اینجا آقای لقمانی از ایران بلاگر هستن. اینجا آمده حدود ما اسوچگاه درباره اینجا نوارها کرده برده در ایران پهن میکنن که مردم ایران هم دانن که تاجیکستان بهترین کشور دنیا هست. من این آبهای مصطفی، آبهایی که مردم میتونن نوشن عمرشان دراز کنن. من این حدود قسمت بالای دهه پتخین. من در کناری همین آبهای هم علاقه بینید چیلبغم، خیلی زیاد چیلبغم هست. من بالدرغان با روسی نامش برشویک. در اینجا خوش هست، آلوچه هست. من سی برگه. من آزی ما با سمت دیگر میگردیم. در اینجا یک آبشار خیلی بزرگ است. از بلندی تقریبا 50 متر آب به سوی دیه روان میشد. صدای آب به مردم آرامش میبخشد. من در این طرف سفیدارهای زیاد. من این بیت از 100 سال زیاد عمر دیدگی هست در اینجا. و حتی در اینجا یک درخت چهارمغز هست که استراحت کنندگان اونجا یک شکافی دارد. 200 سال عمر دارد و ما برنامه کردگی که هر یک نفره که از همین شکافی چهارمغز گذرد خودش که برنامه ساخت که 100 سال عمر میبیند. حتما 100 سال عمر دیدن ممکن است. یکم آدم برنامه ریزی برای خودش باید کند، چون که این برنامه ریزی در مردم ما نیست. هم میگو ما 60-70 درمدیم باید این دنیا رو پدرود گفته رویم و مدت زیاده از 20 سال است که در این موضوع من کار برده ایستادم در سطح جهانی، از آن جمله در کشورهایی که آدم ها عمر دراز هستند، از آن جمله مردم کافکاس. با آنها من زیاد هم صحبت شدم و سبب سالمی و درازعمری هر یک انسان با طبیعت بودن است. اگر چقدر ما با طبیعت نزدیک باشیم حتما از طبیعت ما انرژی میگیریم. من از آفتاب، درخت، آب، گل و بوته ها حتما عمری دراز میبینیم و باید فکر و عقیده های سالم داشته باشیم. بدبینی، بخیلی، حسود، ناتوان بینی اینها همه بیماری هست و باید از فکر مردم این بیماری ها را دور کرد. در همه حالت کشور ترقی میکند، پیشروی میشد. آدم ها عمری دراز 100 سال عمر میبینند، یعنی که از دست و پای خود نمیمونند. ما با نزد این چهارمغز 200 سال آمدیم. من اینجا حاضر شکافی این چهارمغز. من حاضر شما میبینید از همین شکافی وقتی که ما برنامه ریزی کردیم که هر یک استراحت کننده که آسایشگاه میبیاد از همین شکافی گذشته تواند علاقه میتواند که تا 100 سال عمر پربرکت بیند. من این چهارمغز بینید ریشه های زیاد دارد. هر یک ریشه هر یک رک خونگذر به شباهت دارد. چه خیلی بدن انسان رکای خونگذری زیاد دارد. من این هم همین ریشه های درخت چهارمغز. این حدود 200 سال قسمتی بالایش خشک شدگی است. البته هر یک چیز مهلت دارد، مهلتی استفاده بری. انسان هم حساب میانه پیشتر 60-70 میگفتن. شرایط زندگی بهتر شده ایستاده است و آدم ها باید که عمری دراز پربرکت بینن، بیمار کمتر شوند
خوش برنامه دکتر طاهری چطور انسان باید 100 سال عمری دراز بیند بیمار نشود. هر دی که میخواد عمری دراز بیند باید این برنامه را از خود کند، یاد گیرد و عمری دراز بیند. سلامت باشید، 100 ساله شوید.